خودم یکی از مخاطبای پروپاگورس طبقه 16 از روزای اول بودم و این برای من خیلی جذابه که الان من اینجا نشستم و دارم با تو حرف میزنم. به عنوان کسی که به صورت آکادمیک معماری خوندی ولی یه دخلی هم به تکنولوژی داری، یکی از کارهایی که من خیلی دوست داشتم بکنم این بود که بلاک چین رو توی بستر شهر ازش استفاده بکنید در مورد مثلا اینفراستراکچر ها. ما خیلی میس آندرستندینگ داریم راجع به ای آی. مثلا طرف آرکیتکته و میاد تایپ میکنه که imagine a beautiful building in snow. چرا تو باید بگی بیوتیفول؟ تو این همه درس خوندی که بیای دیسکرایب بکنی. این تعریف کاملا شخصیه. دوست داشتن دوستان تو کتاب یادداشت کنن زیرش بزنن آقای سهیل علی. ولی سینیوریتی به نظر من تو میدونی بری کجا رو نگاه کنی. به نظر من اینترفیس خیلی جای کار داره و یه بیزینس خیلی خفن به نظر من تو همین اینترفیس خوابیده که تو اگه بیای همین استیبل دیفیوژن رو یه اینترفیس دیزاینر پسند درست بکنی براش که مثلا درست هم کار بکنه، بردی بازیو. من فکر میکنم آینده اصلی AI اتفاقا اینترفیس و اینترفیس دیزاینران. به نظر من الان خیلی دوره جذابیه. یعنی من حتی دارم برگشتم به بیگینرز مایندست، به اون آدمی که انگار اولین بارش رو شروع کرده میخواد الان یه استارتاپ بزنه. چون واقعا فکر میکنم اگه نجومیم استارتاپ‌های هممون دیستراپت میشه و کلا به میریم اصلا بی ربط میشیم مثلا به مارکت فعلی الان. خیلی لذت بردم از صحبت کردم باهات. من دوست دارم این کانورسیشن هایی که باعث میشه انگار رفتی باشگاه، انگار رفتی وزنه زدی، مغزه رو روشن می‌کنه به کار کردن. تو جلسه‌های بعدی میتونی راجع به رایکون حرف بزنی، اشکال نداره. تو لندنی دیگه درسته؟ آره. تو ورک فرام هومی معمولا؟ ما 2 روز در هفته رو میریم شرکت. الان هم اتفاقا بچه ها شرکت هن ولی من امروز نرفتم. و آره معمولا الان دیگه ورک فرام هومی به خاطر اینکه دیگه خیلی بچه ها مخصوصا بچه های تیم دیزاین و دیولپمنت و انجینیرینگ و اینا عادت کردن به استیشن هایی که تو خونه ساختن. یعنی وقتی میخوای بری آفیس و اینا بعد لپتاپ ببری و دیگه بچه‌ها نه میزشون رو دارن، نه ستاپشون رو دارن، نه مانیتوراشون رو دارن. برای معمولاً بچه‌های تیم‌های اپریشن، فروش، ساپورت و اینا منطقیه. ولی بچه‌های دیولپمنت یه مقداری نه. من حالا دیشب داشتم 2 تا پادکست گوش می‌کردم. یکیش پادکست با پرزیدنت شاپیفای بود و یکی با فاوندر تویلیو. این بحث آفیسه شد چون الان یه مقداری این داستان ورک فرام هوم و اینا من رو پرفورمنس من خیلی تاثیر گذاشت. یعنی من خودم آدمیم که دوست دارم آدما رو دورم جمع بکنم، بریم پای تخت وایت بورد تو سر کله هم بزنیم، برین استورم بکنیم. البته بستگی هم داره روی چه مودی هستی، یا رو مود بیلد کردن هستی یا روی مود برین استورمینگ هستی، تو منیجر کلندرت قضیه یا توی تو دو لیست اسکیجولی. بعد آرگومنت ها خیلی مختلفه ولی فکر میکنم الان یه جورایی مثلا خیلی دارن به این نتیجه میرسن که نه اینوری نه اونوری. اتفاقی که داره میفته اینه که فکر میکنم مثلا استایلش اینطوری میشه که آره هایبرید، ولی هایبریدی که لزوم هم نداره. یعنی مثلا شاپیفای داشت میگفت ما داریم میبریم سمت قسمتی که بچه‌ها بتونن بیشتر اوقات ورک فرام هوم باشن ولی مینیمم ماهی یه بار دیگه باید اونایی که با هم کار میکنن باید همدیگه رو تو آفیس ببینن. یعنی میخواست بگه ما محدود نمیکنیم بگیم 3 شنبه و 5 شنبه مثلا باید پاشیم بیاین آفیس، ولی تو ماه حتما باید همدیگه رو ببینیم. یا مثلا دارن اسم آفیس ها رو مثلا عوض میکنن. مثلا ایربی مثلا اینطوری بود که ما داریمش میکنیمش به جای که بگیم مثلا آفیس داریم میگیم کلابریشن سنتر یا برین استورمینگ سنترز. یعنی اینا دلیل داره که داریم جمع میشیم تو کنار آفیس، تو آفیس. نمیخوایم دیگه بشینیم حالا کار بکنیم و اون کارا رو وقتی میخوایم بکنیم میریم تو پشت کامپیوتر اینا با هم میکنیم. ولی روزی که جمع میشیم آفیس میخوایم تیم بیلدینگ کنیم، میخوایم با هم حرف بزنیم، میخوایم با هم برین استورم بکنیم. تو هم فکر کنم لندنی درسته؟ آره من لندنم. لندن چطوره؟ راضی هستی ازش؟ ما که راستشو بخوای از کانادا و هواش و سرماش و اینا خیلی راضی نیستیم. واسه همین یکی از بحثای که اتفاق میفته لندن هم تو لیست هست. چطوره اونجا حالش و فازشو داری؟ لندن به نظر من لندن رو خیلی دوست دارم. تو اروپا من شهرهایی که رفتم لندن رو بینشون خیلی میپسندم. درسته آب و هواش یک کم اذیت میکنه، اینکه همش بارونه، نمیدونی وقتی میری بیرون باید چی بپوشی، مثلا تو بهار و پاییز و اینا.
و اینکه خیلی هم چیز دیگه ابری میشه و اینا. ولی خود متروپولیس لندن به شدت آیدنتیتی و هویتش رو حفظ کرده و به شدت به لحاظ بصری یک شهر به نظر من منظمیه. یعنی حالا من که کارم معماریه، من میدونم که چقدر قوانین سفت و سختی اینا دارن برای ساختمون‌های، فرض کن مثلا این ساختمونی که 50 سال قدمت داره، مثلا لیست بندی دارن، گرید 1 لیستد، گرید 2 لیستد، گرید 2 استار لیستد. شما یه سری گرید بیلدینگ ها رو اصلا نمیتونی تغییر بدی و اصلا نمیتونی دست بهش بزنی، دقیقا مثل ایران. ولی یه سری بیلدینگ ها هستن که مثلا تو اگه بخوای نمای ساختمون عوض بکنی، باید همون آجری رو بری گیر بیاری که دقیقا اون ساختمون ازش استفاده کرده مثلا 100 سال پیش و نمیتونی بهش دست بزنی. ببینم داستان چیه؟ کی رفتی لندن؟ ایران درست خوندی؟ نه، ما مهاجرت خانوادگی کردیم در واقع. از من 12 سالم اینا بود، 12-13 سالم بود که به خاطر شغل پدرم ما رفتیم مالزی. من نزدیک 4-5 سال مالزی بودم، اونجا دبیرستان و راهنمایی و اینا رفتم. بعد به خاطر باز کار پدرم مجبور شدیم بیایم لندن. بعد در واقع من اون موقع راهنمایی دبیرستان، آخرای دبیرستان بودم، بعد رفتم دانشگاه. رفتم معماری خوندم دانشگاه وستمینستر لندن و بعدم مسترم و دوره ادامه دادم و توی لندن اسکول آف آرکیتکچر خوندم و الانم که در خدمت شما. پس مدت خیلی زیادی اونجایی، یعنی ریسنتلی نرفتی، درستو اونجا خوندی؟ دانشگاه حتی فکر کنم های اسکول اینا رو همه رو اونجا رفتی؟ آره دیگه، آخرای های اسکول و الان فکر کنم نزدیک 10 سالی میشه. آره 10 سال خورده ای. من داشتم کاراتو نگاه میکردم، خیلی برام جذاب بود به خاطر اینکه الان ما توی بازه زمانی هستیم که اخیراً AI خیلی داره صدا به پا میکنه و مخصوصا جنراتیو AI. الان داشتم دمو گوگل آیو رو میدیدم که یه سری فیچرهای جدیدشونه که معرفی کرده بودن. مثلا اونا هم سعی کردن که با AI و مثلا تو جیمیل AI آورده بودن که حالا یه چیزی شبیه چت جی پی تی help me writing مثلا نشون میداد که مثلا از ایرلاینت مثلا پیغام اومده که آقا سفر شما کنسل شد، شرمنده میدم مثلا وچرتون. بعد تو مثلا اونجا فقط یه دونه پرامپت میزنی که براش بنویس آقا فول ریفاند میخوام، کل پولام میخوام پس بده. بعد براش یه ایمیل منظم مینوشت که آقا مثلا کامل متن ایمیل رو مینوشت که برای من ریفاند رو لطفاً به من کامل برگردونین. یا مثلا چه میدونم کنوا یه طول دیزاینه، تو اونجا میتونی مثلا از تکست استفاده کنی برای اینکه تکست ها رو باشون بنویسی، از این طولای جنریت کردن متن یا حتی عکس. ولی یه فیچری که خیلی برام جذاب بود دیدم توی به گوگل فوتوز اضافه کرده بودن، این بود که مثلا فرض کن تو از یه نفر یه عکسی میگیری و بعد مثلا یه نفر بود که یه بچه رشون بود بادکنک، ولی مثلا نصف بادکنک ها از کات رفته بود بیرون، نصف اون عکس گرفته بودی نصفش نبود. بعد مثلا قشنگ یه رو سلکت کرد آورد وسط صفحه، بعد اون نصف بادکنکایی هم که ازش نبود جنریت شد، بقیه بادکنکا درست شد، عکس رو قشنگ تونست سنتر کنه، خیلی درستش بکنه که خیلی جذاب و جالب بود. ولی از یه طرف هم داشتم فکر می‌کردم که این مگر یه نموره همون نسبتاً فیچر کانتنت یا فیل کانتنت اویر مثلا فتوشاپ نبود که مثلا تو یه جا رو پارک می‌کردی بعد می‌تونستی سلکت کنی بعد خودش پر می‌کرد؟ بعدم آره، یعنی به هر حال شروع اوایلش از اون بود، ولی الان این که تو بتونی از بقیه عکس واقعی رو کامل، اون موقع میومد فقط پترن ریکگنایز می‌کرد، میگفت دور هولوولای این عکس همچین چیزیه، ولی الان یه آندرستندینگی داره از اینکه این بادکنک بقیه‌اش گرده و خیلی جذاب و جالب بود. و بعد ما الان خودمون به هر حال توی بازه زمانی هستیم که اتفاق خیلی عجیبی داره میفته با این قضایای AI و من دیدم که تو هم تقریباً به عنوان کسی که به صورت آکادمیک معماری خوندی ولی یه دخلی هم به تکنولوژی داری و سعی کردی که از این تکنولوژی استفاده کنی به نفع این که به کاری که داری
الان انجام میدی مربوط باشه. این استدلال درستی از کاری که تو الان داری انجام میدی؟ آره اولا که خیلی اینتروهای خیلی خوبی دادی راجع به همه این اتفاقاتی که در این چند وقت افتاد و اینکه این رولوشنه واقعا رولوشنی که قراره که یه چند تا اینداستری خیلی گنده رو، یعنی خیلی اینداستری‌ها ولی توی همه همه اینداستری ها. اینداستری‌ها دقیقاً، اما توی بخش دیزاین و کریتیو اینداستری خیلی گنده ای رو تکون میده، مثل فشن، مثل آرکیتکچر، که اینا کمپانی‌ها و اینداستری‌هایی هستن که برای شاید سالهاست که بسیار اینفیشنتن. یعنی من فقط توی آرکیتکچرش رو بخوام بگم، فوق العاده سیستم ها و پروسس هایی که ما داریم تو آرکیتکچر اصلا افیشنت نیست. خب AI حالا در هم به صورت AGI هم به صورت جنراتیو AI که بیاد حالا یه نیش تارگت بکنه، بیاد مثلا عکس درست بکنه، هر دوش میاد کمک میکنه که اینا افیشنت تر بشن و تا یه جایی هم اصلا معمارا دیگه اون کاری که قبلا میکردن اصلا کلا دیگه نیاز نیست بکنه. یعنی کلی خرکاریایی که میکردن سر چه میدونم پلان کشیدن و نمیدونم فلان و پرزنتیشن و اینا دیگه از بین میره. میدونی چیزی که میاد اینه که تو آرت دایرکتور میشی، تو پروژکت دایرکتوری یا کریتیو دایرکتوری، این بهتره. و تو کارگردان، اصلا آره کلا تو کارگردان، کارگردانه کارگردان میشی، بازی. تو در واقع دایرکتوره میشی، میشینی پشت میز، هنوز دیزاینری. خب یعنی تو هنوز داری دایرکت میکنی دیزاین رو، ولی اون ابزار دیگه چه میدونم اون قلم کاغذی نیست دیگه. مثلا چه میدونم با اتوکد کار نمیکنی، با این چیزایی که الان کار میکنی دیگه کار نمیکنی، داری با یک ابزار جدید و با یه مدیوم جدید که اونم زبانه، یعنی مثلا با زبان داری ارتباط برقرار میکنی با یک ابزاری که هوش مصنوعیه و اون برات اون کارو انجام میده و طرح رو در واقع برات میکشه، ادیتش میکنه، حالا کاری که میخواد بکنه. و حالا من یه بک استوری بخوام بگم که اساساً چی شد که من رفتم توی AI و اینا توی معماری. من خیلی اعتقاد داشتم که معماری به شدت در واقع اینداستری به شدت اینفیشنتیه و ماها داریم وقتمون رو خیلی تلف میکنیم. من توی بچلر که رفتم درس خوندم، توی لیسانس خب هیچ ایده ای نداشتم که اصلا معماری درس خوندنش چجوریه فلان و اینا، و رفتم و توی وستمینستر شروع کردم به درس خوندن و بعد کم کم فهمیدم که معماری اصلا یه بخش بزرگیش پرابلم سولوینگه. میدونی اینجوری نیستش که تو فقط در و تخته بکشی، نمیدونم ساختمون ببری بالا و فلان و اینا. این یه بخشیشه، اون پروداکت آخرشه که تو میگی که اوکی این پروداکت آخر، این ساختمون محصول اون پرابلم سولوینگ منه. خب ولی تهش من فهمیدم که ماها وقتی که از آرکیتکچر اسکول میایم بیرون، حداقل کسایی که من اینجا دیدم، حالا نمیدونم معماری تو ایران چجوری تدریس میشه و اینا، ماها یک پرابلم سولور هایی هستیم که تهش برای هر پرابلمی که میبینیم سولوشنمون یه ساختمونه. یعنی طرف مثلا دکتری که هر کسی میاد پیشش میگه پارستامول بخور، میدونی، یعنی همچین فازی داشتیم. و اینجوری بودم که خب مثلا یکی از پروژه‌ای که ما داشتیم توی لیسانس این بود که ما باید میرفتیم یه تحقیقی میکردیم راجع به پاینپل، راجع به آناناس. خب و بعد میرفتیم میگشتیم دنبال این که آقا این آناناس رو ما چطور میتونیم رشد بدیم که به جای اینکه تو 2 سال بار بیاد تا مثلا 1 سال بار بیاد. خب مثلا من اینجوری وقتی که استادم اینو گفت من اینجوری بودم که خب من که خدا نیستم که بیام مثلا بیام طبیعت رو تغییر بدم، من چیکارم و اصلا چه ربطی به من داره، من اومدم آرکیتکچر بخونم. ولی بعد مثلا من رفتم گشتم نمیدونم ریسرچ کردم فلان و اینا، دیدم که بله مثلا یه دانشگاهی توی روسیه اومده یه مقاله‌ای داده که مثلا تو با یه لیزر نوع خاصی اگه ریدییشن این لیزر رو بتابونی به آناناس با نمیدونم انگل فلان، این آناناس 2 برابر رشد میکنه، یعنی زودتر بار میاد. بعد حالا مرحله بعد این بود که این لیزره رو که این تکنولوژیه که تو پیدا کردی و اینو باید ایمپلمنت کنی توی ساختمون، توی این
پاویلیونی که می‌خواستیم طراحی بکنیم که اینا مثلا بتابه به آناناسایی که داره رشد میکنه توی این پاویلیون که تو طراحی کردی کجا رشد بکنه فلان، اینا رشدشون بیشتر بشه. بعد من اون موقع میگفتم چه پروژه مزخرفی، آخه چه کاریه ما مثلا بریم نصف ترمو بریم دنبال ریسرچ آناناس، مثلا هر کی به ما میگه چیکار میکنی تو آرکیتکچر اسکول، میگه دنبال اینم که ببینم آناناس رو چجوری مثلا ظرف یه سال بار بیارم. بعد الان که بعدش که بهش نگاه کردم دیدم که بابا این پرابلم سولوینگ میخواست به ما یاد بده، میخواست بگه که آقا این پرابلم که شما دارید و چجوری میتونید حل بکنید. بعد حالا این اسکیل های مختلف دیگه، حالا فقط این یه مثال. بعد من رفتم توی بعد از دانشگاه که اومدم بیرون، خب رفتم دنبال کار و اینا و خب انتظارم این بود که خب بشینم یه جایی مثلا بهم دیزاین بدن بکنم، نمیدونم ساختمون طراحی بکنم، پرابلم سولوینگ بکنم اینا. رفتم دیدم که نه بابا، از این خبرها نیست، که مثلا دیزاینا رو دارن یه کسای دیگه یکی دو نفر میکنن تو آفیس، بعد مثلا تو میای خرکاریاشو میکنی، تو میای مثلا پلان میکشی، نمیدونم سکشن میکشی، الیویشن میکشی فلان و اینا. و خب روز و شبت اون 7 ساعتی که هر روز میذاری سر کار صرف چی میشه؟ صرف این میشه که من این پلنر رو بکشم، با اتوکد کار بکنم، این 3D مدلر رو درست بکنم. و خب تو اینجوری بود که بابا من این همه درس خوندم، من این همه خلاقیت یاد گرفتم که بتونم به خرج بدم برای این موقع، این هم پرابلم سولوینگ یاد گرفتم که تاش مثلا بشینم این کار بکنم. بعد اینجوری بودم که پس مشکل از کجاست؟ مشکل از شرکته، مشکل از اینه. شرکت ما طوری بود که مثلا پروژه هایی که من داشتم اینجوری بود که این پروژه که من داشتم روش کار میکردم، کلاینت های ما کلاینت های چیز بودن توی کریتیو اینداستری، حالا طرف پاپ استار سینگر بوده، مثلا نمیدونم آدمایی که این فازو دارن، حالا یا هالیوود اکتور بوده طرف. اوایل شاد بودم، گفتم مثلا واو that's exciting. بعد یکم رفت جلو، دیدم که خب مثلا که چی، مثلا این پروژه ها رو ما طراحی بکنیم، اوکی مثلا این پروژه قشنگی هم هست، پروژه جالبیه، ولی تهش که چی، مثلا این کار که ما کردیم و یک نفر دیگه هم شاید میتونست انجام بده. ولی وقتی که داشتم از خونه میومدم سر کار، میدیدم این هوملس هایی که مثلا گوشه خیابون خوابیده بودن شب قبلش تو سرمایه مثلا منهای 5 درجه، و بعد میگفتم بابا خب اون کارو که همه میتونن انجام بدن، خب تو اگه مردی مثلا بیا مشکل اینو حل کن. نمیخوام مثلا فاز چیز بهش بدم اون که مثلا الان ما باید به فقیرا برسیم، ولی این یه تریگر بود تو ذهن من که بابا اون مشکلای خیلی سطحیه، تو مشکلای عمیق‌تری هستن در جوامع. حالا هوملسنس یک مشکله، خیلی مشکلات دیگه هست که نیاز به حل شدن داره. حالا ما چسبیدیم به این که بیایم برای هر پرابلمی سولوشنمون یه ساختمون باشه. بعد حالا مثلا ساختمونایی که منم طراحی میکنم برای اون آدم قشر متوسط که نیست، برای اون آدمیه که دیگه مثلا از نداری نمیدونه چیکار کنه، میره یه خونه دیگه میخره مثلا میده ماها دیزاینش کنیم. و اینجوری بودم که بابا این اصلا چیزی نیستش که من میخوام از آرکیتکچر. و برای مستر من رفتم یه استارتاپ اسکول که در واقع یه دانشکده معماری بود که به شکل استارتاپ درست شد به نام لندن اسکول آف آرکیتکچر، که فازش هم این بود که ماها میخوایم در واقع اون ته گل پروژه هایی که بچه ها روش کار میکنن پروژه هایی باشه که ربط مستقیم داره با سوشال مثلا ایشوز و نمیدونم مشکلات اجتماعی و مشکلات مختلف، مثلا کلایمت چنج و همه اینا. یعنی تارگتش UN Sustainable Goals بود. UN Sustainable Goals بکنم یه چیزی بوده مثلا 10-12 تا هدفی که UN United Nation تعریف کرده. بعد حالا مثلا هر پروژه‌ای یکی از اینا رو تارگت میکرد، حالا کم آبی یا مثلا چه میدونم Sustainability Climate Change. و این خیلی نزدیکتر بود به اون چیزی که من میخواستم، ولی هنوزم it wasn't there. خیلی پروژه‌ای بود که واقعا میتونستی بگی که اوکی حالا مثلا این پرابلم سولوینگ توی قالب باز مثلا معماری، ولی باز من به اینم راضی نبودم. من گفتم بابا مثلا من میخوام
یکی از کاری که من خیلی دوست داشتم بکنم این بود که بلاک چین رو، خب مثلا بلاک چین رو تو چجوری میتونی توی بستر متروپولیس تو بیای توی بستر شهر ازش استفاده بکنی، توی قواعدی که داریم در مورد مثلا اینفراستراکچر ها. مثلا یه مثالی میخوام بهت بزنم، بود که مثلا پروژه هایلاین نیویورک، خب یه چیز بوده مثلا چند ده بیلیون دلار در واقع خرجش شد دیگه. و خب این چند ده بیلیون دلاری که پروژه هایلاین نیویورک برداشت، از پول کی برداشته؟ از پول تکس پیرها بوده دیگه در واقع. این مالیات دهنده ها. آفرین. و این چند صد بیلیون دلار رو در واقع سود نهاییش، حالا درسته این یه اینفراستراکچر شهری فلان و اینا، اون املاکی که اطراف هایلاین بودن رشدشون به شدت خیره کننده بود، یعنی رشدای چند ده برابری داشتن. و خب یک پولی از جیب ملت وارد یه پروژه اینفراستراکچر شهری میشد، اینفراستراکچر فارسیش در واقع زیرساخت شهری میشد، و یک سری آدمی که ملک داشتن اون اطراف نفع میبردن و مثلا پراپرتیشون، ملکشون یهو مثلا سر به فلک میکشید و خب خیلی خوش به حالشون میشد. یعنی این توازنه وجود نداشت. با بلاک چین یه حرکتی که میشه زد اینه که تو بیای اسمارت کانترکت تعریف بکنی و اینا رو به توازن برسونی. مثلا بگی که این پروژه‌ای که الان داره احداث میشه، این قراره یک نفعی برسونه به این املاک کناریش، و با یه اسمارت کانترکت تو میتونی از همون نفع در واقع افزوده‌ای که داره اضافه میکنه به اون ملکای اطرافش و اینا، خود پروژه رو فاند بکنی و دیگه نیاز نداشته باشه با یه درصد، یا نه که مثلا بری کل سود مثلا خونه یارو رو مثلا میگیری که بیای پروژه درست بکنی. نه، مثلا میگی 5% از سود پروژه تو که مخصوص مثلا رشد این بوده، و اینم کلکولیشن داره، مثلا کلکولیشن ها رو دقیق انجام میدی و میگی که از این درصده در واقع اسمارت کانترکت ازش کسب میکنه. اسمارت کانترکت هم حالا برای کسایی که گوش میدن در واقع یک قرارداد هوشمنده که بر پایه بلاک چینه، و در واقع چیزی که هست به صورت حالا عامیانه بخوایم توضیح بدیم، یه پروگرامه دیگه. تو یه پروگرام کدیه که مینویسی، میگی که آقا اگر ای اتفاق افتاد بی رو تو انجام بده. یعنی یه قراردادی که نیاز به اوورسی کردن نداره، نیاز نداره که یک نفر ایمپلیمنتش بکنه، اجراش بکنه، اکزیکیوتش بکنه و اینا، خودش اتوماتیک انجام میشه. آره دیگه، مثلا من اومدم از تو خونه اجاره کردم، بعد ماهی به تو مثلا $1000 اجاره بدم، بعد سر ماه شد اینجوری نیست که اگه من اجاره ندم یکی بیاد حالا خیر منو بگیره بگی بیا اجاره رو بده. اتوماتیک وار اون سیستم خودش اجاره رو باید به تو پرداخت بکنه، که این حالا تو قالب خیلی بزرگه، یعنی تو قالبای خیلی کوچیک‌تر اگه بخوایم بهش نگاه بکنیم خیلی کارهای باحال‌تری هم میشه حتی کرد. مثلا اسمارت کانترکت میتونه اینجوری باشه که چه میدونم اگر بارون اومد اتوماتیک به شرکت بیمه انقدر پرداخت کن، مثلا اون یکی هزینه رو هم اینجوری پرداخت کن. یعنی واقعا هوش درست میشه یهو اگه این چند تا ارگانو به هم وصل کنید. بعد حالا مثلا مثالای دم دستی مثلا باحالش اینه که مثلا من میگم که من و سهیل با هم یه قرارداد میبندیم تو اسمارت کانترکت که اگه سهیل هر روز مثلا 10 دقیقه با دوچرخش یه مسیری رو طی کرد، در ماه از من $10 کم کن بفرست برای حساب سهیل. خب این کاری که میکنه اینه که میره تو این پروگرامر که مینویسی که آقا تو برو هر روز از دیتای اپل واچ سهیل خب در بیار که سهیل مثلا رفته دوچرخه سواری کرده 10 دقیقه یا نه. خب یعنی خودش میره اون دیتا ها رو اکسترکت میکنه، در میاره، استخراج میکنه، بعد میاد میگه که اگه میت شد اون استاندارده، اگه اون هدفه میت شد اکزیکیوت کن، میاد $10 از حساب من که وصله بهش برمیداره میاد میریزه به حساب تو. هیچ دیسپیوتی هم این وسط اتفاق نمیفته که یکی بیاد بگه که آقا نه مثلا تو کلاهبرداری کردی فلان کردی، چون اتوماتیکه و بعدم بر بستر بلاک چینه که تو نمیتونی دب به در بیاری، یه چیزی که ثبت شده. و آره چیزی می‌خواستی بگی؟ یه سری ایده‌های باحال آخه من تو ذهنم داری همینطوری میگی. مثلا من فکر می‌کنم که تو مثلا میتونی اسمارت کانترکت بذاری که مثلا به هم که اپل واچو گفتی که آقا من اگر امروز مثلا 100 کالری که هیچ 500 کالری اگه نسوزوندم کریدیت کارت من اجازه خرید بستنی به من نده مثلا.
آره دیگه بستنی. حالا خب مثلا آب اگه نتونی بخری دیگه مثلا میمیری از تشنگی. ولی آره مثلا این یکی. بعد حالا یه چیزایی که ما نمیتونستیم در واقع اندازه گیری بکنیم هم بعد تونستیم اندازه گیری بکنیم. مثلا سلف، ببخشید میونه کلمت، اسمارت کانترکت یه توضیح دیگه چم سلف اکزیکیوتینگ کانترکتس، قراردادهایی که خودشون اجرا میشن. آره آفرین. یک حرکت که من ایتریوم رو راستش بخوای واسه همین خیلی دوست داشتم. آره دیگه اصلا بستر ایتریوم دقیقاً اسمارت کانترکت بر بستر ایتریوم در واقع بسته میشه دیگه. ولی یه چیز دیگه که ما تو معماری خیلی، یعنی من خیلی دوست داشتم این بود که مثلا تو بیای بگی که ماها چجوری الان ولیوی کاری که داریم میکنیم ما به عنوان معمار حساب میکنیم. میگیم که آقا مثلا این پروژه که 10 میلیون پوند مثلا هزینه شه. خب از این 10 میلیون پوند، این 10 میلیون پوند هزینه چیه؟ هزینه ساخت و ساز، آجر، نمیدونم مصالح، نمیدونم اون کارگری که میاد کار میکنه و همه اینا. خب و از این 10 میلیون پوند ما مثلا 10% رو میگیریم به عنوان آرکیتکت. خب و مثلا خیلی خوشحال. در صورتی که مگه ما ولیویی که اد میکنیم به اون طرف اون آجره یا مثلا اون مصالحه یا مثلا این چیزاست. ما به عنوان معمار داریم یک فضایی رو دیزاین میکنیم که ویل بینگش بهتر باشه، داریم یک فضایی درست میکنیم که توی کانتکستش، توی اون نیبرهودش، توی همسایگی اطرافش بتونه تاثیر مثبت بذاره. حالا هر پروژه‌ای داریم، اگه یه پروژه کالچورال باشه، پروژه فرهنگی باشه که اصلا اینفراستراکچر و زیرساخت شهریه، خب داره نفعش برای همه میره و تو میای این رو حساب میکنی بر مبنای اینکه انقدر آجر و فلان خرج شده، من 10% رو برمیدارم. خب این اصلا این معادله عجیب غریبیه و خب ما این معادله رو درست کردیم چون که جور دیگه ای نمیتونستیم حساب بکنیم. ولی الان تو میتونی بیای بگی که آقا من یه اسمارت کانترکت میبندم، من یه مستر پلانی رو، یک نقشه ای رو دارم برای مستر پلان، یه نقشه بزرگی رو دارم برای این قسمت شهر طراحی میکنم و یه فوکوسی دارم روی ویلبینگ، روی سلامت روان و سلامت جسمی آدم ها. خب من میام یه قراردادی با وزارت بهداشت میبندم، مثلا با NHS انگلیس میبندم. اگر این پروژه من باعث شد که تعداد مریضای این منطقه مثلا طی مثلا 5 سال آینده کم بشه، تعداد مریضایی که مراجعه میکنن به بیمارستان، من در واقع اون پولی که دارم میگیرم، قراردادی که من دارم با شهرداری و دارم کمک میکنم به این ویلبینگ این نیبرهوده و اونو کم میکنم. مثلا یه مثالش اینه که یه نیبرهودی توی نیویورک فکر کنم مثلا سالی 10 میلیون پوند خرج میکنه که دزدی و اینا اتفاق نیفته توش. خب یه نیبرهودی مثلا خیلی خطرناک کنه. تو اگه یه پروژه تعریف بکنی که این قضیه رو بتونه حل بکنه، تو 10 میلیون پوند داری کمک میکنی به جیب در واقع شهرداری و پلیس و اینا دیگه. خب در واقع تو ولیوی که درست کردی اون آجره نیست، اون ساختمونه نیست، اون تأثیری که داشته روی آدمایی که دارن ازش استفاده میکنن و آدمایی که در همسایگیش دارن سکونت میکنن و تو اونجوری داری ولی خودتو میسنجی اون وقت. و با اسمارت کانترکت اگه وصلش بکنی به اون جامعه‌ای که هدفت داره بهشون میرسه، نفع پروژه داره بهشون میرسه، در واقع تو داری پولتو اونجوری در میاری و خیلی حواست هستش که درست طراحی بکنی. یعنی نه یا الکی بی اس بکنی توی مثلا پرزنتیشن بگی که من قراره مثلا ویلبینگ و گرین واشینگ توی معماری خیلی رایجه دیگه. ما الکی میگیم ما خیلی ساستینبل قراره باشیم فلان و اینا، همه رندرامون هم با سبزی و فلان و اینا نشون میدیم، بعد تهش مثلا میبینی پروژه یه دونه درخت ازش در نیومده چون اصلا نمیشده، میدونی. و این مشکل ما داریم دیگه. بعد حالا این اگه باشه، تو واقعا برای اینکه پول بیشتری در بیاری میری کار میکنی و میری مطالعه میکنی و میری پروژه تو یه جوری طراحی میکنی که این نفعا برسه به اون آدما و تو بتونی پول درستی در بیاری از اون مسیری که باید. خب من این چیزا خیلی برام مهم بود که برم سمتش، ولی خب توی مستر به ما اجازه نمیدادن، گفتن که تهش تو باید با یه سولوشن آرکیتکچرال بیای و مثلا یه ساختمون طراحی بکنی و اینا. که گفتیم باشه بابا ساختمون هم براتون طراحی میکنیم، که کردیم و
مسترم تموم شد و مستر که تمام کردم رفتم کار کردم و اینا. مثلا 3 سال من سر کار بودم، همین بحث AI و فلان و اینا اومد و خب من اینجوری بودم که دیگه واقعا الان قراره که این اینداستری کلا شیک بشه دیگه. الان وقتیه که ما باید بریم دنبال این که ببینیم خب به صورت گسترده چطور میتونیم از AI استفاده بکنیم، چجوری میتونیم این افیشنسی های معماری رو و حالا کریتیو فیلدهای دیگه مثل فشن اینا رو بتونیم چیز بکنیم. و خب حالا من چند تا کار دارم میکنم، یه سری پروژه دارم که پروژه هایی که دارم، حالا یکیش اینتریوره، یکیش متاورس. پروژه که الان دارم کار میکنم یه متاورسیه برای اینتریور دیزاینر ها که در واقع من کریتیو دایرکتور پروژه‌ام که کاری که میکنیم اینه که یک فضایی رو طراحی میکنیم. اگه پروژه درو رو دیده باشین که یه متاورسی برای دیزاینرها، The Row Project ROW متاورس، این یه چیزی مثلا قرار شبیه به این بشه که در واقع یک سری فضاهایی طراحی میشه و اینتریور دیزاینرها برای اینکه کارشون رو نشون بدن، برای اینکه سرویسشون رو بتونن به نمایش بذارن، میان فضاهایی که ما طراحی کردیم رو میخرن و اونجا رو طراحی میکنن، اینتریورش رو در واقع طراحی میکنن که این حالا قراره تا آخر سپتامبر یا مثلا اکتبر احتمالاً دیگه چیز بشه، کارش تموم بشه. و خب کار دیگه هم که کنارش دارم انجام میدم، آره دقیقا این روه، مثلا یه فضاییه که این البته پروژه من نیست دیگه، این چیزی که شبیه حالا پروژه که من دارم کار میکنم، یه سری فضاییه که تو میتونی بری توش. الان با همین گوگل کرومی که احتمالاً داری، نمیدونم چی سافاری داری چی داری، با همین میتونی بری توی چیزش، برو گالری، ویو گالری بزن، مثلا برو یک کدوم از اینا رو انتخاب کن. اونایی که دارن میشنن ما داریم اسکرین شیر میکنیم واسه آره. به همین بهونه هم که شده بیار رو یوتیوب ببین. خب یکی رو انتخاب کن، مثلا پایین برو، یه سری جالب تر هم داره، اون که دیگه خیلی کریزیه اون وسط. مثلا اونی که آره مثلا بین دوتا کوهه باحال، من دوست دارم. روی یکیش کلیک کن. آره یا اینکه تاریک شبه، ای بابا نگاه کن نور شب و لایتینگ رو ببین، خیلی خوبه. بعد بیا پایین، بیا پایین اونو ولش کن، بیا پایین یه چیز داره اون با آنریل انجین اینا چی هن؟ این روی چیزه، موناورسیه متاورسیه. برو ویرچوال ورلد NFT این مونا رو بزن، همون که لینک بود. آره بعد تو آواتار داری و میتونی بری اکسپلور کنی خودت، که خب خیلی باحاله دیگه. تو فکر کن مثلا اینتریور دیزاینرها بیان داخلشو طراحی بکنن، پروداکتاشون و فرنیچراشون و همه اینا رو اونجا نمایش بذارن، تو میتونی اونجا کلیک بکنی، بخری، ویو بکنی، ولی خب انگار که داری واقعیشو میبینی دیگه. حالا اگه مثلا اوکیولوس هم اگه بذاری دیگه انگار که کاملا ایمرسی. اسکرینت بر من وایساده، حالا امیدوارم که برای بقیه نشون بده. حالا پروژه‌ای که من دارم کار می‌کنم یه چیز شبیه به اینه برای همین پرپس اینتریور دیزاینرها که بیان دیزاین کنن و اینا. کار دیگه‌ای هم که دارم میکنم اینه که در واقع ورکشاپ میذارم برای آرکیتکت ها و حالا کسی که تو دیزاینن، حالا فشن و فلان و اینا، که اساساً بیان آشنا بشن، چون که ما خیلی میس اندرستندینگ داریم راجع به AI. مثلا میان میگن که مثلا طرف آرکیتکته، بعد مثلا باز میکنه میاد تایپ میکنه که imagine a beautiful building in a snow. خب مثلا اینجوری که بابا تو اصلا کار طراحی، تو کار اینه که بدونید اون کیوردای مربوطه. یعنی چی؟ اصلا بیوتیفول، اصلا چرا تو باید بگی بیوتیفول؟ تو این همه درس خوندی که بیای دیسکرایب بکنی و بعد مثلا انتظار دارن که مثلا بعد مثلا یه چیز خوشگلم میبینن، یه ریزالت خوشگلی میبینن که میجرنی بهشون میده، میگن که چقدر آسون، مثلا تموم شده رفت، ما دیگه مثلا کارمون رو کردیم. در صورتی که بابا اینطوری نیست دیگه. مثلا من همین الان دارم کار میکنم دیگه، پروژه وقتی تعریف بکنن برات، اون وقت بگن که با این بریف برو اینو طراحی کن، با میجرنی تونستی طراحی بکنی، اون وقت مردی.
خب نه اینکه مثلا بزنی beautiful building in مثلا لندن، یکی بود زده بود imagine تهران in the next 100 years، بعد مثلا یه چیز گذاشته بود مثلا تهران خراب شده اینه، بعد یکی دیگه زده بود نمیدونم تهران in 100 years مثلا یه چیز خیلی فیوچریستیک فلان نشون داده بود. اصلا که این نیست که بابا تو باید بری دیسکرایب بکنی، تو باید بری کیورداتو استفاده بکنی برای دیسکرایب کردن و دیزاین لنگویج شده صحبت کردن و استفاده از کیورد. اونی برنده است که کیوردهای بیشتری بلده، اونی برنده است که آرتیستای بیشتری میشناسه که رفرنس بکنه، اونی برنده است که بتونه یه چیزو خوب دیسکرایب بکنه، نه کسی که مثلا گرافیکال اسکیلش خوب باشه صرفا. جالب اینو میگی. من یه بحثی سر هایرینگ داشتم، سر این تایتل، این که کی سنیوره کی نیست. حالا معمولا سینیوریتی اینطوریه که حالا یا تجربه طرف خیلی زیاده یا توی یه کمپانی با مدت زمان خیلی زیادی بوده، حالا کارش خوبه یا حالا هرچی. من به این بعد ما هر کم که ماشاءالله میگرفتیم سینیوره، تنها اتفاقی که میافتاد اینه که سینیورم یعنی خلاصه که اون چیزی که میخوایی نبود. خب بعد من داشتم با خودم فکر میکردم که چه ملاکی در نظر داری برای سینیوریتی. بعد من دقیقاً همین حرفی که تو زدی، به خاطر اینکه اولا که ما اصلا الان تو دوره زمانی هستیم که پرامپت انجینیر داریم و نکتهش اینه که این میزنی بیوتیفول برای اون یه معنی ویگ داره. اینا لنگویج مدلن، به قول تو با حرف زدن داری اکزیکیوت میکنی. کی اینجا میشه سینیور؟ مثلا من سر پروداکت دیزاین و اینترفیس دیزاین و اینا داشتم که آقا سینیور برای من اون کسیه که تو وقتی میگی آقا مثلا من میخوام در طراحی کنم برای یه کاخ، آدم سینیور انقدری در طراحی کرده و کاخ دیده و اینا که میدونه کجا رو نگاه بکنه، یا حداقل بلده که برای این که به سورس اینسپیریشن نگاه کردن در برای کاخ برسه از کجاها نگاه کنه، جاهاشو بلده، سایتاشو بلده، سرویساشو بلده، کانکشنشو داره، ریسورسشو داره. و به این نتیجه رسیدم که یکی از دلایلی هم که شاید مثلا ما خودمون ادعای سینیوریتی بکنیم اینه که اگه مثلا به من انقدر مثلا بگن آقا این پترن ما می‌خوایم مثلا یه صفحه ستینگی درست کنیم که تو بتونی این آپشن‌ها رو عوض کنی، من اینجوریام که آجی من یه همچین چیزی رو تو وب فلو دیدم اون پشت، یا من یه همچین چیزی تو فریمر دیدم اینور، یا من یه همچین چیزی رو تو فتوشاپ دیدم اینجوری. یعنی انقدر تو تعداد داتایی که تو ذهنت برای وصل کردن زیاده و تو توی پوزیشن خوبی قرار میگیری که این داتا رو به هم دیگه وصل بکنی. این برای من میشه سینیور. یعنی من اگه بخوام الان ترجمهش کنم، برای من این تعریف کاملا شخصیه. دوست داشتن دوستان تو کتاب یادداشت کنن زیرش بزنن آقای سهیل علوی. ولی سینیوریتی به نظر من میشه که تو میدونی بری کجا رو نگاه کنی وقتی دنبال اینسپیریشن میگردی. انقدری که دیگه تو مثلا میدونی آقا کتاب ریاضی چپتر 3 اینو نوشته، کتاب علوم انسانی اینجا اینو نوشته، یه همچین چیزی براش وجود داره. و تو هم در رابطه با همین صحبت داری میکنی، میگی آقا تو پرامپت نوشتن بیوتیفول، من میدونم آقا پرامپتش یعنی در سفیدی که مثلا پترن معماری مثلا برجسته داره، ولی تو آدم یا سینیور چون اینو دیدی، چند بار دیدی، حالا قدرت اجرات بیشتر شده، یعنی قدرت اجرایی تو رفته سمت AI. یه هم تا حد خیلی زیادی باحال، هم تا حد خیلی کمی هم صدش به خاطر اینکه مثلا خب من داشتم میدیدم که یه سری مثلا یه آرتیکلی بود که یارو نوشته بود که یه نفری که عشقش طراحی مدل بود، کار 3D میکرد، الان عملا ریپلیس شده. یعنی شرکتی که داره کار میکنه اینجوری که ترجیح میده بره پرامپت بزنه و مدلای 3D جنریت میشه، سه‌بعدی کاملا میتونی بچرخونی، شروع میکنی از همونجا ادیت کردن. و یارو میگه آقا من لذت میبردم از این چایمو بذارم بغلم، کافیمو بذارم بغلم و زمان بذارم، تایممو اسپند کنم، اینو کرافت بکنم، و الان دیگه کار من عملاً بین رفت. و حالا به نظر من این آدما ولی جای بهتری پیدا میکنن. واسه همین اون جمله که اولش حرف زدیم با هم دیگه، تو میشی کارگردان، الان میک سنس میکنه که تو به عنوان یک کارگردان یعنی چی؟ کارگردان میدونه که آقا اگر از این تصویر استفاده کنه، از این فریم استفاده کنه، از این دوربین، از این فیلم استفاده کنه، داتا رو داره به هم دیگه وصل میکنه. یک نفری که کمدینه انقدری رفته رو استیج سینیور شده که میدونه چه
چه تیکه هایی رو اگه بیاد، چه پرامپت هایی رو اگه بگه از مردم فیدبک میگیره، کجا رو مردم میخندن، کجا رو بهشون حساس شدن. و به نظر من اصلا ما انسان ها هم به عنوان آدمایی که مغز داریم، کار مغز ما پترن ریکگنیشنه. یکی از دلایلی که من نه تنها، یعنی مثلا دین و اینا، خب برای زمانی بود که ما خیلی نمیفهمیم. تو آسمان رو نگاه میکردی کرکوپرت میره، این ابره چجوری اون تون بالاست، اینا میگفتی مگر میشود خدایی نباشد که مثلا اینا رو خلق نکرده باشد؟ این در ایمیجینیشن کی وجود داره؟ و حق هم داشتیم. الان که داریم به قول معروف میبینیم، به قول تو اون آناناسه که تو داشتی میگفتی خداوند چجوری این آناناسه مگه من میتونم تو طبیعت دخالت بکنم؟ بله میتونی دخالت کنی. اصلا طبیعت چیز عجیب غریبه، هولی نیست که مثلا بگی من در کار خدا دارم. اینم یه سری دی ان ای و یه سری کاملا کده، قشنگ رسما کده، میتونی کد سورسش وا کنی، 2 خط کد رو بالا پایین کنی. اصلا دلیلی که ما انسان‌ها داریم راجع به این صحبت میکنیم که اصلا ما شاید بتونیم زندگی اترنال داشته باشیم و نمیریم، اینه که بابا دیدیم دی ان ای کاملا کده. و اگه داریم پیر میشیم، داریم مثلا تحلیل میریم، داره زانوی درد میگیره، لزوما این کار خدا و کار طبیعت نیست. نه، این در خلقت تا الان این کده تا الان اینجوری داشته اجرا میشده. یه جاییش هم یکم باگ ماگ داره تا کله، چون کدی که ما انسان‌ها تو قانون اِوولوشن که در به خاطر افیشنسی که نیست لزوما، چند تا نکته دیگه هم براش وجود داره. یعنی مثلا پردیتور بوده و یه نفر دیگه یکی دیگه رو شکار میکرده. حتی اگه افیشنت بودی ممکنه یه پردیتور میومده تو رو مثلا از بین میبرده. یعنی تو باید توی یک چارچوب خیلی عجیب غریبی باید ایوالو میشدی و به وجود میومدی تا میتونی این وجودی که هستی و باشی. و تو میدی مثلا با 3-4 تا خط کد مثلا تو دی ان ای تو اگه عوض بکنی، مثلا ما نصف این مرگا، یعنی 70% دلایلی که آدما میمیرن اگر تصادفات و اتفاقات اینجوری رو بذاری کنار، به خاطر اینکه سیستم ایمیون بدن تو فیل میکنه، سیستم دفاعی بدن تو فیل میکنه. سیستم فیل یعنی مثلا ممکنه سلولای خودت به خودت اتک کنن. اینا همش باگای دی ان ای که اسمشو میذاریم پیری. میذاریم آقا مثلا اسمشو میذاریم کسی که مثلا 1000 تا بیماری گرفته، فراموشی گرفته، اینا رو ما دیگه عادت کردیم به پیری. نه، اینا باگاییه که تو کد وقتی بدنت رشد کرده اینا فیکس نشده، به خاطر اینکه سرعت اِوولوشن پایینه و ما الان داریم میتونیم اینا رو فیکسش بکنیم. واسه همین دیگه من خیلی اینجوری نیستم که وای خداوند مثلا چون میفهمی، الان داری میفهمی چه جوری کار میکنه. الان من میفهمم چه جوری این عکس‌ها داره جنریت میشه. اگر ندونی چه جوری کار میکرد این عکسای به این خفنی چه جوری جنریت میشد، کرکوپرت میریخت، میگفتی خداوند مگه میشه این عکس رو جنریت کرد؟ ولی الان که داری میبینی بابا همش پترنه، یارو مثلا داره فقط 3 پیکسل دورشو پترن جنریت میکنه، دوباره 3 پیکسل کنارشو جنریت میکنه و اینقدر سرعت کامپیوتینگ بالا رفته که داره با سرعت خیلی بالا این اتفاق میفته. شبیه ماجیک شده برای ما، شبیه جادو شده برای ما و چون نمیفهمیمش که قابل فهمم هست، خیلی چیز عجیب غریبی نیست، اینا رو همه رو جذاب کرده. و اتفاقا من که خیلی هپی ام، یعنی من به قول تو این کلمه‌ای که اتفاقا الان وقت ماست، کارگردان، یعنی اونایی که میتونن دیتا رو به هم وصل کنن، یه پلیمثی که یه آدمی که از چند تا موضوع مختلف رو میفهمه، مثلا میشه امثال خودت که آرکیتکچر خوندی ولی یکم هم علاقه به تکنولوژی داری و بعد میای تو حوزه مثلا کسی که دیولپر تو دنیای بلاک چین که نمیاد راجع به حالا این که من اسمارت کانترکت تو شهر به کار ببرم فکر بکنه که، ولی امثال تو رو به وجود میاره که آقا یه نفری که علاقه 50% علاقه به آرکیتکچر، اصلا 70% علاقه به آرکیتکچر، 30% علاقه به تکنولوژی و بعد حالا میام ببینم با این چی کار میتونم بکنم. و به نظر من نسل بعدی آدما این تیپ آدمایین که از هر چیزی خوب میفهمن و بعد میتونن اینا رو به هم دیگه وصل کنن. لزوما دیگه تو نمیخوای مثل زمان قدیم اکسپرت خیلی کاری باشی، چون اکسپرتیز رو داری به ای آی میدی. میدونی دیگه اکزیکیوشن عکس خفن رو من نمیدم دیزاینر، تو باید ای آی دیزاین کنه. دیگه کار 3D مدلینگ رو نمیدم به یه آدم فوق العاده اسپسیفیکیشناشو برات بیاد برام درست کنه. خودش میتونه بره 3D رو درست کنه، ولی یکی باید فکر کنه، یکی باید ایمیجینش کنه، یکی باید بدونه چیا به هم خوب میاد، چجوری به هم وصل میشن. که البته احتمالاً ما خودمون ریپلیس میکنیم، این کارگردانا هم ریپلیس میشه، یه کارگردان دیگه رو منیج میکنه. ولی خب داز هاو ات از دیگه اینطوری کار میکنه قضیه. آره این حالا چند تا چیز گفتی. یکی این که اون
بنده خدایی که ناراحت بود کارش از دست داده، خب آدم یاد اون کسایی میفته که حالا مثلا با اینداستریال رولوشن اومدن کارشون رو تو کارخونه از دست دادن. خب اونا هم مثلا فکر کنی اگه اون موقع هدفون بود هدفونشون رو میذاشتن که نبود دیگه، ولی هدفونشون رو میتونستن بزنن کار دستیشون رو انجام بدن، بعد مثلا شب برن خونه و حقوقشون هم بگیرن. خیلی هم حال میداد بر بعضیایی که مثلا علاقه ندارن که نمیدونم وقت فکری و اینا بذارن. اتفاقی که داره میفته خوشبختانه یا متاسفانه جهان همیشه داره به این سمت میره که کارهایی که به توانایی فکری آدم ربطی نداره اون رو، یعنی خیلی ربطی نداره، اونا رو کم کم حذف میکنه. یعنی تو هرچی که تو انسان بیشتر به سمتی میره که همون کارگردانه بشه تهش، یعنی تهش میشه کارگردانه و اون کسی که فکر اون مغزه میشه دیگه. اون کسی که حالا میاد مدل رو میسازه، نمیدونم جنریت میکنه، اینا کسایی هستن که ریپلیس میشن با ای آی که به جای 2 هفته زمان میاد تو 5 دقیقه. دقیقاً اینطوری الان رندرایی که مثلا میجرنی داره میزنه که داره هی هم سریعتر میشه و هی سریعتر میشه، مثلا طرف کار 2 هفته بدبخت اون ویژوالایزیشن آرتیست است میدونی، و اینو داره تو 5 دقیقه بهت میده. حالا تو اگه بلدش باشی، دایرکتور خوبی باشی، میتونی ریزالت خوبی ازش بگیری. اگه دامنه کلمات خوبی داشته باشی، از میدونی مولتی اسکیل باشی، به قول تو آدم تک بودی نباشی، میتونی ریزالت خوبی ازش بگیری. صرفا نری بگی بیوتیفول فلان و اینا، بعد فکر کنی میجرنی همش همینه و خیلی آسونه بیای بگی که آقا مثلا دلت از یه سریا پره ها. بابا میان میگن که تو کلاهبرد جدید، من شنیدم میان میگن که اولش خوب، بذار اکسایتدم ملت. آره نه من مشکلی با آنها چون متوجه قضیه نیستن هنوز. یعنی میان فکر میکنن که تو مثلا اومدی نشستی مثلا 4 تا مثلا گربت رو گذاشتی رو کیبورد، مثلا یه سری چیزای رندوم تایپ شده، یه ریزالتی هم در اومده، تو برداشتی. واقعا هم اینطوری میتونه باشه. یعنی تو گربت رو بندازی رو کیبورد 4 تا کلمه رندوم تایپ بکنه، میجرنی چیز زشتی بهت نمیده، چیز باحالی بهت میده اتفاقا. و اصلا بایسش اینه که چیز خوشگل بهت بده، بیوتیفول بهت بده، و اصلا این مشکلشه. بخاطر اینکه تو نمیخوای همیشه چیز خوشگل بگیری ازش، میدونی. تو مثلا یه عکسی بهت میده، یهو میبینی مثلا بک‌گراندش سیاهه. من که نگفتم بک‌گراندش سیاهه، این بایس خودشه، میدونی. و اینکه هنر به اینه که تو اون الگوریتم کریتیو رو بتونی مثل موم تو دستت بگیری، وگرنه اینکه 4 تا کلمه رندوم بزنی و یه ریزالتی بهت بده، همه اینو میتونن درسته، ولی تو وقتی که یه پروژه برات تعریف میکنن دیگه نمیتونی بری هر چیزی تولید بکنی. اون چیزی که کلاینت ازت میخواد و باید تولید بکنی، و تو به عنوان دایرکتوری که داری اینو دایرکت میکنی باید بلد باشی چجوری دایرکتش بکنی، وگرنه باز تهش چیزی ازت در نمیاد، میدونی. مثلا این ادویکیشن مهمه به نظرم که اتفاق بیفته بین کسایی که کریتیون، کسایی که تو حوزه‌های کریتیو دارن کار میکنن. خوبه که برن یکم خودشون رو ادویکیت بکنن، چون آینده اصلا داره به این سمت میره دیگه. یعنی تو اگه نفهمی AI چجوری کار میکنه، خیلی زود بازی رو میبازی، چون اون کسی که میدونه میاد کارا رو ازت میگیره. اینجوری نیستش که AI بیاد کارا رو ازت بگیره، اون کسی که AI رو بلده میاد کار ازت میگیره. ملت میگن که آره مثلا از فردا دیگه مثلا گرافیک دیزاینرها دیگه کار نمیکنن، در صورتی که مثلا تو همین الان بخوای یک کمپانی 2000 بزنی، بری توی اینترنت بزنی فری لوگو، این وبسایت ها که با AI لوگو درست میکنن قبل از این داستانا هم بودن دیگه. خب میری مثلا یه لوگوی زپرتی انتخاب میکنی و خوشحالم هستی، چون دیزاینر نیستی، نمیفهمی که دیزاین خوب چیه. خب خوشحالم هستی، میری اونو انتخاب میکنی و خب الان به جاش میری با میجرنی همون کار میکنی، دوباره همون لوگوی خیلی معمولی رو بهت میده. ولی اون کسی که میخواد ارزش بذاره برای کار طراحی برای شرکتش و بیاد یه برندینگ خوب براش درست بکنه، یک لوگوی خوب براش درست بکنه، اون میره به طراح میده. خب و اون طراح ابزارش الان دیگه عوض شده. ابزارش حالا با AI، قبلا با چیزای دیگه‌ای بود، الان شده با AI، چون کار کریتیو تری میتونه تولید بکنه، بلد دایرکتش بکنه و نتیجه بهتری هم میده به کلاینت. بنابراین اون از کار بیکار نمیشه اگه یادش بگیره. اون کسایی از کار بیکار میشن که مثل ربات میمونن، یعنی یه چیزی فقط میزنن که زده باشن، یعنی دیزاینر نیستن در واقع. بعد این چیزی هم که گفتی راجع به دی ان ای، اتفاقا چند روز پیش
اولین نوزاد دی ان ای توی انگلیس به دنیا اومد که فکر کنم از دی ان ای 3 نفر چیزش کرده بودن، ساخته بودنش، حالا نمیدونم چه جوری، که خیلی حرفه که خب هدفشون هم این بود که از بیماری‌های ژنتیکی و اینا جلوگیری بکنن و خب آره دیگه دستکاری دی ان ای خیلی نزدیکه به نظر و الان هم دارن میکنن حتما این کارو و اینکه دیکودش بکنی و اونطوری که میخوای کدش رو عوض بکنی، همون چیزی که مثلا کمپانی کوشیار مثلا داره انجام میده و این چیزایی که میشنویم اینا خیلی دور نیست واقعا. به نظر من اینترفیس خیلی جای کار داره و یه بیزینس خیلی خفن به نظر من تو همین اینترفیس خوابیده که تو اگه بیای همین استیبل دیفیوژن رو که با 1000 تا بدبختی باید بریزیش، نمیدونم با این اینترفیس چرت و پرتش مثلا بتونی کار بکنی، یه اینترفیس دیزاینر پسند درست بکنی براش که مثلا درست هم کار بکنه، بردی بازیو. خب و اینکه مثلا الان ادوبی خب کمپانی دیزاین اورینتدیه دیگه، یعنی ادوبی میدونه دیزاینرها چی میخوان و ادوبی فایرفلای که جنراتیو ای آی ادوبیه الان دقیقاً مثلا میری میبینی، من ارلی اکسس دارم بهش و میری میبینی امروز باز شد، امروز کامل اوپن شد. اوکی. میری میبینی که مثلا این چیز داره، این از این اسلایدرها داره، نمیدونم کلی ابزار مختلف داره که تو میتونی باهاش اینتراکت بکنی و سلکت بکنی، تگ بزنی بهش و خیلی یوزر فرندلی تر از مید جرنیه که برای مثلا گیک های کامپیوتر و نمیدونم گیمرها و فلان و اینان که واقعیتش دیزاینرها خیلی نمیتونن باشه ارتباط برقرار بکنن. یعنی شاید مثلا کودرها و اینا خیلی بیشتر بتونن، دیزاینای بهتری بتونن با مید جرنی بکنن، ولی خیلی چیزه مید جرنی هنوز خودش خیلی الگوریتم و خیلی مدل خیلی قویه، دیفیوژن مدل قویه، ولی اینترفیسش خیلی کار داره. بقیه‌شون هم همینطور. تنها چیزی که الان من می‌بینم خیلی نزدیک‌تره به اون چیزی که آینده جنراتیو ای آی مثلا تکست تو ایمیج و اینا قراره باشه، همین ادوبی فایرفلای به نظر من که خیلی بهتر از این هم میشه قد. یه نکته دیگه هم خواستم بگم، این شرکت‌های معماری خب الان هر کدومشون مثلا سبک و سیاق خودشون دارن دیگه، مثلا نورمن فاستر استایل خودشو داره یا مثلا زاها حدید استایل خودشو داره. من به نظرم در آینده خیلی نزدیک اینا الگوریتم و دیفیوژن مدل‌های خودشون هم دیولپ خواهند کرد، به خاطر اینکه از اون دیفیوژن مدل‌های جنریک ریزالت گرفتن اسپسیفیک برای مثلا یه استایلی که اون شرکت بخواد شاید اونقدر راحت نباشه. حالا مثلا همه زاهدید نیستن که مثلا استایلشون انقدر پاپولار باشه مثلا تو میجرنی خوب در بیاد. شرکتایی که خیلی نیشترن نیاز دارن که دیفیوژن مدل های خیلی نیشتری داشته باشن که فاین تیون شده با دیتای دیتایی که خودشون میخوان و به نظر من مثلا جی پی مورگن یا مثل شرکت‌های مالی که تریدینگ الگوریتم خودشونو دارن، شرکت‌های کریتیو هم در آینده دیفیوژن مدل الگوریتم خودشونو خواهند دیولپ خواهند کرد و فاین تیون خواهند کرد و اینجوری نیستش که مثلا ما یه چیز جنریک داشته باشیم و همه مثلا از اون استفاده بکنن. مثلا اینا توی کمپانی بزرگ دیواید میشه. آره من اینو خواستم بگم، حالا چیزای دیگه یادم اومد بگم ولی تو بگو. نکته‌ای که اشاره کردی خیلی جالب بود در رابطه با اینترفیس که شاید البته بحثش رو ای آی هست و من خودم جز افرادی هستم که یه مقدار راجع به این قضیه بایسم. من فکر میکنم آینده اصلی ای آی اتفاقا اینترفیس و اینترفیس دیزاینران و اصلا اگه بریم نمون به قول تو میدجورنی الان اینترفیس نداره که پاس داده به دیسکورد. آره. اگه دوست داری همونجا دیسکورده که باتنا رو داره بتونه داکیومنت جنریت بکنه یا اون نمیشه چی هست. حتی دیسکورد هم خب خیلی نکته جالبی داره، یعنی یه جورایی داره یه اینترفیسی میده به بقیه سافرها و الگوریتم‌ها و باتا. ولی از موقعی آخه یه زمانی وقتی ببین اتفاقی که افتاد اینطوری بود و الان من به نظرم مشکل شبیه. اگه یادت باشه زمانی که این سیری و این وایس اسیستنت ها مثل الکسا و نمیدونم کورتانا مایکروسافت و اینا وقتی اومد
خب ما به هر حال در آینده میدیدیم همیشه یه اسیستنتی یا تو گوشت داری باهاش صحبت میکنی دیگه. بعد خب وقتی سیری و اینا اومدن یه مقداری دامب بودن، احمق بودن. یعنی الان تو داشتی صحبت میکردی، سلام علیک میکردی، همش اینجوری که نمیدونم بذار برم اینترنت رو چک کنم و این چیزی که میگم من نمیفهمم چه دوباره تکرار بکنی و اینا. که اتفاقی که الان افتاد براش، یکی از بحثایی که من مشکلم باش بود این بود که اینترفیس لس بود. حتی ماهیتش اینترفیس نداشتن شهودی بود، یعنی ویژوالی اینترفیسی نداشت یا تاکتیکال فیدبک نداشت که یه دکمه رو کلیک بکنی احساسش بکنی که داری یه چیزو فشار میدی. مشکلش این بود که پرامپتاتو نمیدونستی. میدونی، یعنی من نظر من اون زمانی که این وایس اسیستنت ها اومدن این بود که من نمیدونستم چه سوالایی رو میشه پرسید. یعنی من باید بشم 5 ساعت فکر بکنم که به خاطر اینکه با این یه اینتراکشنی با این داشته باشم، همینجوریه که یه جوک بگو بذار ببینم این ازش بپرسم میفهمه، با این کار میکنه. بعد اینا رو یادم میومد. یعنی فرض کن تو مثلا تلویزیون جلوت باشه، ریموت کنترل نداشته باشی، بهش بگی آقا هر چی من میگم قبوله. ولی خب ریموت کنترل هم یه 5 تا آیدیا بهت میده دیگه. آقا ستینگ داره، اصلا این دکمه رو بزن ببین، گیم هم داریم حتی. یعنی من باید یه جو بفهمم که این کجاست دیگه، چه کار میتونم باشه، یه فهرستی یه چیزی به من بدی. آره، یعنی فقط یه تلویزیون به من بدی بگه باش بیا صحبت کن، من پرامپتامو نمیدونم چی بود. و من فکر کنم که از اتفاقات بعدی که برای این ای آی اسیستنت های وایس اومد این بود. یعنی این بود که نمی‌دونم چه پرامپتایی دارم، چیا میتونم بهش بگم، دکمه نداره باش صحبت کنم. کاش یه لیستی از کارهایی که میتونستی رو به من نشون بدی مثلا. بعد یه مقداری تو این زمان بودیم، فکر کنم دلیلی که پیکاپ نکرد این بود، یعنی تو فقط در حد سوالای تابلو تو ذهنت بود، تلفن رو جواب بده و تلفن رو وردار و تکست مسیج بده و از این داستانا. تا بعد این کانورسیشنال یو آی اومد، این چت بات ها که حالا مثلا چه میدونم اینترکام اومد و دریفت اومد، ایدا اومد. اینا این اپ هایی که این بات هایی که توی سایت ها وب سایت ها هستن میاد بالا، آقا من میتونم به شما کمک کنم. خب در 20 سوال اول تو فکر میکنی یکی داره جوابت میده، معمولا یکی نیست داره اون پشت جواب میده، معمولا 2 تا سوال اولو یه باتی داره اتوماتیک جوابت میده، تو مطمئن باشه که وقت ما رو تلف نمی‌کنی، پول بده هستی. بعد واسط میکنی یه آدم دادمشو میده. بعد این چت بات ها باز به نظر مشکلش باز همون پرامپت نداشتنه بود. تا جدیدن اومدن حتی جیمیل و اینا دکمه اضافه کرده. یعنی مثلا یارو یه چیزی میزنه به دکمه میده، میگه میخوای دکمه تانکس رو بزنی سری برات کامل کنم، اتو کامپلیت کنم تانک یو، یا مثلا میخوای اینو بنویسی. و من فکر کنم الانم دوباره ما همین مشکل اینترفیس رو داریم که توی پرامپت نوشتن. یعنی فرض کن من تو مید جورنی، تو فرض بکن آیدیا رو ببین داداش، فکر کنم دارم با آیده استارتاپ بعدی رو میدم، بچه‌ها نوت بنویسید. مثلا تو بگو آقا من میخوام یه کاخ بسازم که در سفید داره و اینا. بعد حتی ایجنت جی پی تی و اینا الان دارن همین کارو میکنن دیگه. اونا دارن خودشون یه سوال بزرگ از تو میگیرن، آقا من میخوام تا آخر سال مثلا 3 میلیون دلار پول درارم. خودش شروع میکنه اینو تقسیم کردن به 10 تا سوال، یعنی پرامپتاشو خودش میره مینویسه و شروع میکنه هی پرامپتا رو اجرا کردن. حالا تو فرض کن این کارو توی دیزاین بکنی، یارو بگی آقا من میخوام یه خونه بسازم توی میلان و شروع کنه به تو سجست دادن پرامپت که خب میخوایم از درش شروع بکنیم، درش به نظر تو چطوری باشه، ولی بیاد به تو آیدیا بده، بیا 30 تا پرامپت بهت بده، 30 تا حداقل چک باکس بهت بده که بگی آقا میخوام درش چوبی باشه، میخوام درش اینطوری باشه. چون اینا رو باید بذارن جلوت، این کاتالوگو باید بذارن جلوت تا تو بتونی روش تصمیم بگیری. میدونی حاجی من دارم راجع به استارتاپ خودم الان فکر می‌کنم. ببین این چیزی که میگی خیلی ببین آره این میخوای تموم کنی من بیام هیجانم نشون بدم یا نه ولی می‌خواستم بگم که یعنی حرفی که داشتم میزدم از اینجا شروع شد که فقط رپ اپ بکنم حرفمو. and I'm really excited about what I'm talking about. اینه که در رابطه با اینه که ما مشکل اینترفیس داریم و همه فکر میکنن به خاطر AI و به خاطر این داستانای اینترفیس ها داره از بین میره. ممکنه اینترفیس گرافیکال گویی که روی اسکرینت شاید از بین بره، ولی that doesn't mean که این اینترفیس داره از بین میره. الان متاورس اسکرین میخواد، اینترفیس میخواد، من گوگل گلاس اینترفیس میخواست، اپل واچ اینترفیس میخواد، اسکرین تسلا رو ماشین اینترفیس میخواد، صحبت کردن با AI اینترفیس میخواد. کی این اینترفیس رو دیزاین میکنه؟ مثلا شاید یه کمپانی بزنم اینترفیس دیزاینر خیلی موفق میشه به نظرم. چون حالا یکی از دلایلی که من و کوفاندرم محمد AI ها رو زدیم، یکی از دلایلش هم همین بود. حالا AI ها برای کسایی که نمیدونن just to give a context، یه کمپانی که در واقع یه چیزی مثلا پینترست برای
AI. در واقع شما میتونید شیر بکنی ایدیاهای خودتون رو که با AI جنریت کردین و اینا، و میتونید لایک و نمیدونم سیو و این چیزها رو بکنید باهاشو. این در واقع کاری که میتونید تو پینترست بکنید، منتها این اسپسیفیکلی فقط برای AI generated images، که خب این کمک میکنه شما آدمای آرتیستای دیگر پیدا کنید، ایده بگیرید، ببینید که مثلا چطور میتونید از پرامپت هایی که یک نفر دیگه استفاده کرده توی کار خودتون استفاده بکنید، یا مثلا ایده بگیرید که چه کیوردایی چه ریزالت هایی رو میده. میدونی الان مثلا یکی از چیزایی که هست اینه که تو تا وقتی که کیورد رو سرچ نکنی نمیفهمی اون چه ریزالتی بهت میده. و یکی از ایده ها میتونه این باشه که تو وقتی که داری تایپ میکنی در واقع یه پریویوی از اون چیزی که قراره بهت داده بشه ببینی، بتونی به صورت لایو ببینی و بفهمی که خب این کیورد این تاثیر رو داره روی مثلا تصویره و بیا اینو ادیت، بعد یه سری ساجستشن بهت بده، به قول تو مثلا بیاد بگه که آقا این کیورد رو میتونی با این ریپلیس بکنی تا نتیجه اینجوری بشه. بعد این به نظر من یکم باید چیزتر بشه دیگه. این چیه؟ using audio and images to من اسکرینمو دارم الان شیر میکنم در رابطه با همینی که تو داری میگی و تو به عنوان کسی که آرکیتکت هم هستی بکنم برات جذاب باشه. این ایمیج بایند مال متاه، خب متا ای آی، ریسرچ لب متا ای آی و ایمیج بایند عکس بایند کردن به عکس، وصل کردن به عکس. خب مثلا نگاه کن، داره میگه که آقا من دارم کاری که دارم میکنم، دارم در رابطه با عکس دارم سنسا و احساسای دیگرم دارم میارم. یعنی تو وقتی ای آی داره به یه عکس نگاه میکنه، این عکس دپت داره، عمق داره، هیت مپ داره، کجاها بیشتر اینجا رو داره، گرما رو داره خودش نشون میده، متن ممکنه تو عکس نوشته شده باشه، به هر حال این عکسه که گرفته شده یه صدایی دور و برشه. خب و تو با توجه به اینا حالا اومدن دارن اینا رو به هم وصل میکنن. میگه اگر صدای سگ بیاد که داره پارس میکنه به اضافه عکس ساحل، AI چی بهت باید بده؟ روش که کلیک میکنی اینجا بهت یه عکس نشون میده که دم ساحله. یعنی الان AI داره وصل میشه که اینا به هم ربطن. یا داره میگه صدای ریختن، پور کردن یه چیزی، صدای مثلا آب داره میریزه، به اضافه اینا اگه به AI بگی اینو با این مچ بکن، این عکس رو بهت میده. یا صدای کار انجین، حالا همین عکس، حالا این عکس به جایی که صدای عکس پارس بکنه، صدای موتور ماشین مثلا. خب انتظارم موتور ماشین با این، من انتظار قایق موتوری هم چیزی دارم دیگه. یا این اصلا من واقعا خودم میام منطقی ام، چون صدای کار انجین ماشین بود، یعنی میفهمه که انجین ماشین هم، چون من دیدم صدای قایق موتوری آورد و این خیلی جذابه. حالا تو فرض کن به بو هم بتونی وصل کنی، یعنی مثلا تو بیای داری به عنوان یه آرکیتکت داری دیزاین میکنی، مثلا چون من خودم بو و آهنگ و صدا، تو مثلا حتی شاید بتونی بگی آقا یه تصویری برای من خلق کن که این موزیکشه، به خاطر اینکه دیوید لینچ اصلا ستای فیلمبرداریش اینطوریه، یعنی وقتی بازیگرا میخوان درست کنن موسیقی رو پخش میکنه، بعد بازیگرا میرن بازی میکنن. و تو فرض کن که به ای آی بگی آقا من میخوام یک محیط، مثلا دیدی میخوای شبیه عکسای هری پاتری درست کنی، میگی دریمی جنگل، نمیدونم آدما دارن میرن پرواز میکنن، تو فرض کن یه صدای ماجیکال بذاری و بعد بگی روش عکس جنریت کن. آره دقیقاً. حالا این بو که میگی دقیقاً این خیلی مهمه. ما توی یکی از پروژه‌ای که من داشتم توی مال آف امیریتس هم بود، توی با چیز میگن پاساژ امارات، کاری که کردیم کلاینت ما میخواستش که خب این فضای طبیعی طور باشه و اینا. حالا ما کل دیزاین رو با AI جنریت کردیم و المنتی که دادیم این بود که سنسوال المنتس دیگه، مثلا یه سری چیز، تصویر تلالو آبی که یه در واقع شیشه‌ای بود که آویزون بود، این دونه های عطر میومد میخورد به این شیشه، یک چیزی ایجاد میکرد روی زمین ساگهش، انگار که مثلا یه چیزی مثل آبه، بعد این عطرم بو ایجاد میکرد، یعنی این انگار مثلا عطر فارست بود، عطر جنگل بود، یه چیزی بود که به تو حس چیزو بود. که این اصلا یه بعد دیگه به اکسپریانس تو اضافه میکرد، که وقتی میومدی اکسپریانس میکردی بود که صدای آب، بعد رو زمین میدیدی که این آبه داره مثلا تکون میخوره، بعد به دیوارا نگاه میکردی میدیدی که ما این چیزایی طراحی کرده بودیم که در واقع یه باکسی بود که توی یه ترانسلوسنت اسکرینی بود، یه اسکرین نیمه شفاف
که یه پلنتی توش بود، یه گیاهی توش بود، بعد یه سری دود و اینا هم توش بود که مثلا تو یه حالت جنگل رویایی میدیدی انگار وقتی راه میرفتی و همه اینا هم واقعی بود. و بعد اون صدا و نمیدونم اون بو و عطر و چیزایی که میدیدی، همه اینا به دست هم میداد که تو اون اکسپریانس رو تکمیل کنی. بعد حالا شرکت‌هایی خب هستن که کار کردن روی این افزونه هایی که میتونی به اوکولوس ببندی، مثلا بور هم بهش اضافه بکنی. تو خیلی لیمیتده دیگه، مثلا یه سری چیزایی داره، یه سری کپسولایی داره که مثلا باید بخری و فلان. اینا خیلی بو هنوز خیلی روش تکنولوژیش انگار که کار نکردن. ولی این چیزی که نشون دادی به نظر من خیلی توی صنعت فیلمسازی و اینا خیلی به کار میاد. تو فکر کن مثلا یه صدایی صرفاً بذاری و با گذاشتن یه صدا، مثلا یه افکت صدا، تاثیرش رو روی ویدیوت هم ببینی. یعنی مثلا یهو بیاد روی ویدیوت هم اون چیزا رو اضافه کنه، یا اینکه ویدیوت اگه صدا نداشته باشه صداشو جنریت بکنه برات. خیلی عجیبه دیگه، یعنی خیلی جذابه به قول تو و خیلی عجیب و آدم نمیدونه چی انتظار داشته باشه. به قول تو اولین چیزی که آدم انتظار داشت این بود که یه چای بیاره، یه رباتی بیاد یه چای چیزی برای ما بیاره. ربات الان رفته داره همه کاره که لیمیتلس میشه، بی انتها میشه. و فرض کن دوباره پروسسینگ ها انقدری بره قوی تر بشه که تقریبا آلموست شده کوانتوم که کامپیوتینگ، همه چی ریل تایم. آره ریل تایم اتفاق بیفته. یعنی فرض کن ریل تایم یه آهنگ داره جنریت میشه، همونجا تو جنریت شدن آهنگ یه تصویرم بر اساس جنریت شدن آهنگ داره جنریت میشه و تو خودت انداختی اون وسط. آره. یعنی اصلا کرک و پر ریخته. این چیزی که میگفتن در واقع این لنگویج مدل‌ها این اختراع الان نیست، همینطور که تو گفتی اینا خیلی قدیمی تره، این مال 1960 و اینا هم هست، فکر چیزی که من خوندم. و چیزی که الان باعث شده که اینا خیلی بیفتن روی غلطک و ادوانسمنت و فلان و اینا، اینه که ما تونستیم جی پی ها رو وصل کنیم بهشون. یعنی این تکنولوژی‌های پروسسینگی که الان بهشون رسیدیم و صرفا پلاگش کردیم اون تکنولوژی که حالا مثلا 100 سال پیش یه کسی اختراعش کرده و این شده. حالا فکر کنم مثلا تو بیا کوانتوم کامپیوتینگ رو ببندی مثلا به همه اینا، مثلا دیگه کلا دیگه ما باید جمع کنیم بریم. و ببین به نظر من الان خیلی دوره جذابیه. یعنی ما هم الان واقعا خیلی، یعنی من حتی دارم برگشتم به بیگینرز مایندست، به اون آدمی که انگار اولین بارش شروع کرده میخواد الان یه استارتاپ بزنه. چون واقعا فکر میکنم اگه نجومیم استارتاپ های هممون دیستراپت میشه و کلا بین میریم، اصلا ایرلونت میشیم، یعنی بی ربط میشیم اصلا به مارکت فعلی الان. من خودم الان واقعا توی سیچویشنی هستم که دارم فکر میکنم که 5 سال دیگه 10 سال دیگه دنیا چطوری میتونه باشه و از الان let's build the future. یعنی تو حتی توی قسمت آرکیتکچر چجوری میتونه باشه. یعنی تو واقعا فکر میکنی در آینده شرکت های، من فکر کنم اصلا حتی بگی که من یک ایجنسی ام، حالا AI، یعنی فکر کنم من خودم فکر میکنم هنوز یه پلی جذاب بین AI، البته من که فکر نمیکنم بگی AI و انسان، من فکر کنم واقعا کاملا یه چیز هایبریدی، یه سایبورگی از این دوتا اتفاق میفته که حتی اصلا گفتن این که این AI این انسانه، تفاوت این خط گذاشتن بینش سخته. یعنی حتی نمیخوام بگم همکاری یا کلابریشن بین انسان و AI، من فکر کنم خط این که کی AI کی انسانه یواش یواش، چون من اگه پامو الان مثلا پایم الان بگیره که همین الان که کمر رو نمیدونم از کت و کول افتادیم تو زندگی، اگه الان مثلا پا مثلا زانو کار افتادی برداری مثلا کل پا رو عوض کنی، یه زانو خفن یه پای کلا خفن بذاری که با سرعت 100 میدوه، الان من دیگه آلموست دیگه نمیتونی فقط کلم و چشامم برداری لیزری بذاری نمیدونم اینفرارد هم ببینه همه چی هم ببینه هیت مپ بکنه چشامم ببینم دیگه. تو نمیتونی خیلی لزوما بگی که فقط مغزم انسانه یا چیم انسانه، یه مغزم یواش یواش آپتیمایز میکنم. یعنی این خط بین این که چقدر انسانیم و چقدر باتیم از بین میره. واسه همین من فکر نکنم حتی بخوایم در آینده جمله همکاری انسان و AI رو بخوایم به کار ببریم. یه چیزه. من یه چیزی خواستم همینجا فقط اضافه کنم، چون یه سری کسا میان میگن که آقا مثلا
AI قراره فاتحه مثلا انسانو بخونه فلان و اینا، و اینکه دیگه نمیدونیم چه عکسی AI چه عکسی انسانه. حالا مثلا دالی میاد چه میدونم واترمارک میذاره که بفهمیم کدوم AI. ولی من همیشه میگم که آقا فکر کن مثلا وقتی فتوشاپ اومد، یا مثلا همه میگفتن الان دیگه کسی نمیتونه فرق عکس واقعی و فرق عکس غیر واقعی رو بفهمه، نمیدونم فلان، دنیا دیگه به سمتی میره که میشه هر کاری با هر عکسی کرد و فلان و اینا. من میبینی که بابا الان مثلا این همه سال گذشته تو هنوز در واقع اون اتفاق نیفتاده. تو در واقع میتونی تمیز، یعنی اصلا مشکل ایجاد نکرده. یعنی اون چیزی که ملت فکر میکردن که الان این دیگه مشکل ساز میشه برای همه فلان. حالا اخیراً دیدی عکس مثلا دونالد ترامپ رو با AI درست کردن، دستبند داشته فلان، بعد یارو زندان کردن، نمیدونم چیکار، از میجرنی بنش کردن که اینا خیلی مسخره است دیگه. از میجرنی بنش کردن و اینا. ولی تو فکر میکنی میفهمم حرف تو و یه سری از کانسرنایی که از قدیم بوده شاید اتفاق نیفتاده، یکی از نگرانی ها اتفاق نیفتاده دیگه. دلیلش به خاطر که فکر کنم هنوز مثلا حالا شرکت CIA حتما مثلا تولایی داشته که واقعا میتونست دیتک بکنه که این صداییه که فیکه یا این تصویر که فیکه، حتی اگرم برای ماها نبود. ولی الان به بعد به نظرم چون همین الان امروز یا دیروز یه عکسی از چین اومد، از کجا اومده بیرون که اولین عکس فیکی که مردم باور کردن یهو ریولوشن داره انجام میشه. فکر میکنی که الان این نگرانی‌های درستی نیست، یا فکر میکنی باز اینا ما انسان‌ها خیلی دست بالا گرفتیم و این اتفاقات دوباره نمیفته؟ چون الان بحث این که آقا تو رو خود جون مادرتون جلو AI رو بگیرین یا حداقل وایسین دیولپش نکنین تا بفهمیم، یه سری قانون براش بذاریم، گاردریل براش بذاریم تا اینا رو بفهمیم. ببین من الان داشتم، چون ببین به خاطر به واسطه این که من این پادکست رو دارم و هزار ساعت از صدای من وجود داره، تو 200 صدا تو بدی به یه AI ترین بکنه، اینه تو حرف میزنه. یه نفر الان برای من یه چیزی فرستاد که من فکر کردم یعنی من فکر کردم این حرفی بود که من زدم، بعدم بهم گفت نه اینو AI جنریت کرده. بعد من اینجوریام که خب من خودم نمیدونم یه حرفی خودم زدم یا نه. یعنی من برم دادگاه باید دروغ بگم چون حرفا رو داره میشنم که دارم خودم زدم ولی من نزدم، بعد نمیدونم چی کار باید بکنم. میدونی؟ و به نظر من تا حد خیلی زیادی الان به بعدی که اینقدر تشخیصش و تمیز دادنش از یه چیز واقعی و غیر واقعی اینقدر زیاد شده و اصلا یه چیزی داره حتی یواشاش بین کلمه واقعی هم اصلا واقعی یعنی چه که حالا این غیر واقعی شه داره جدا میشه یه مقداری الان به نظر من. ولی ولید هست این کانسرن‌ها. آره هست، ولی به نظر من ما ادپت میکنیم بهش. یعنی به نظرم اتفاقی که میفته اینه که کمتر اهمیت میدیم به چیزایی که میبینیم. یعنی کمتر احساس میکنم که کانسرن میشیم اگه یه عکس مثلا فوق‌العاده مثلا عجیبی ببینیم. خیلی واکنشی مثل قبل نشون نمیدیم که فکر کنیم کاملا این درسته و فلان. یکم مشکوک میشیم به همه چیز دیگه. یعنی این شکه، چون این قراره خیلی گسترده بشه دیگه. حالا الان خیلی جدیده، یعنی این دیگه قراره بره تو فیلم، بره توی هر بخشی از زندگی ما. یه جوری میشه که تو دیگه خیلی اگه مثلا این هم خوبه هم بد دیگه، و مثلا یه چیز خیلی بدی هم ببینی نمیدونی درسته یا غلط، ولی دیگه کیر نمی‌کنی. یعنی اینجوری که دیگه مثلا از کجا معلومه مثلا درسته، یعنی از کنارش رد میشی. همین الان خیلی جالبه این کسایی که حالا یه سری تیک تاکر بودن اومدن یه سری حرکت زدن توی خیابون، برنامه‌ریزی شده، مثلا یه پسره رو برداشتن دزدیدن ببینن کسی واکنش نشون میده یا نه. و همه آدما قیافشون اینطوری بود که این مثلا یه صحنه فیلم برداریه، مثلا باور نمی‌کردن یه اتفاقی افتاده که واکنشی نشون بدن راجبش. یعنی همین الان هم ما دیگه کیر نمی‌کنیم به چیزی واقعا. بعد حالا AI هم که بخواد بیاد دیگه کلا دیگه اصلا ماجرا لوس میشه دیگه. مثلا دیگه کلا اصلا به هیچ چی دیگه کیر نمی‌کنیم. مثلا بخواد یه فیلم خیلی بد باشه، صدای خودمون باشه که یه چیز میگه، یه کسی کیر نمیکنه که مثلا خودم باشم مثلا. ولی امیر حسین به نظر من همون حرفی که اولش هم دوباره با هم زدیم که انقدر یهو همه چی داره عوض میشه، اصلا خنده داره که ما هم فکر کنم چت جی پی تی 1 ماه شده 2 ماه شده اصلا، یعنی این همه اتفاق یهو انقدر داره عجیب میفته. من فکر کنم فبریک سوسایتی، فبریک اجتماع در حال حالا ما دستخوش. من فکر کنم
جذاب هستیم، ولی دوره دارک همیشه این اوایلش هم دارکه دیگه، تا بفهمی چی از چی غلطه، چی از چی درسته. انقدر سیستم‌های انسانی ما، ولیو سیستم‌های ما، همه اینا داره از بین میره. یعنی حتی همین که تو توی تلگرام میتونی مسیج رو دیلیت بکنی، حرفتو میتونی پس بگیری، میدونی، و مثلا تو واتساپ میزنه ولی مسیج دیلیت شد. من بعضی وقت به دقت ریز میکنم، میبینم چقدر حتی توی اجتماع اینی که یه مسیج رو میتونی دیلیت کنی یا یه مسیج رو دیلیت کنی جاش بمونه ولی نشونت نده، چقدر اینا تاثیر داره روی جاج کردن ما، روی تفکر ما از طرف مقابل، روی اینکه اصلا دید و بعد برداشت مسیجشو. و من فکر میکنم که ما دستخوش تغییرات خیلی زیادیم. حالا از اون ورش هم کلی کمپانی پلیستور میاد، یعنی مثل پلانتیر که از دل پیپل اومد بیرون به خاطر اینکه کمپانی بود که توی پیپل فراد خیلی زیاد میشد، خیلی تقلب میشد و کلی اتفاقا. یک کمپانی تو دلش اومد، پلانتیر، که کارش اصلا فراد دیتکشن و این داستان است. و من فکر کنم حالا کلی شرکت و اینا به وجود میاد که حالا مثلا بخواد عکس تو تمیز بده از غیر واقعی، آهنگ، موسیقی، قوانین. ببین قوانین میخواد، مثل کپی رایت که نپستر اومد زد ترکون داستان دنیای موزیکو و هنوزم دمیجش یه جای خیلی زیادی هست. آره برای ما کانسیومر که مفبری کردیم یا فتوشاپ کرک شده استفاده کردیم، برای ما به نفعمون بود ولی عوض کرد دنیا رو. و من فکر کنم حالا باز به توان 1000 ما این اتفاقا رو خواهیم دید، ولی جذاب و باحاله. آره این آدمایی که میان مثلا میگن که حالا این گادفادر ای آی، که حالا واقعا هم نمیدونم چقدر واقعا گادفادر، به نظرم یه چیزی که دارن تو مدیا خیلی بولدش میکنن، که اومد از گوگل بیرون و شروع کرد مثلا به سری حرفا زدن. من به نظر من بخشی از اتفاقی که میفته اینه که این آدما اساساً یک گوشه چشمی هم دارن به اون مارکت سکیوریتیه. میدونی این یه مارکت آن تپیه که هنوز کسی نرفته تپش بکنه و خیلی، یعنی یه مارکتی که اصلا به شدت پرسوده و امثال ایلان ماسک که الان داره اپوز میکنه مثلا این دیولپمنت های ای آی و فلان و اینا، یعنی که آقا صبر کنید فلان و اینا، نونشون در اصل توی اینه که خب این مارکت ها رو کپچر بکنن و همچین آدمایی خیلی زود قراره که ما ازشون ببینیم که کمپانی‌های خیلی وسیع و گنده‌ای میزنن و میان حالا مثلا در قالب افشاگری و فلان توی میدیا بولدن میشن و ایلان ماسک هم که بلده چی کار بکنه و خب سودای چند میلیارد دلاری توی زمینه سکیوریتی ای آی و سیف گاردینگ و این چیزا قطعا میبرن. این اونور ماجراست که ما هنوز ندیدیم ولی به زودی میبینیم. آره امیر حسین، از این صحبت باهات خیلی لذت بردم، مغزه روشن شد، باعث شد که شروع کنیم یه مقداری ایمیجینیشن رو به کار انداختن. و من دوست دارم این کانورسیشن هایی که باعث میشه مثل انگار رفتی باشگاه، انگار رفتی وزنه زدی، مغزه رو روشن میکنه به کار کردن. آره خیلی لذت بردم از صحبت کردم با من نیز هم. حالا باز هم که حتما با هم صحبت میکنیم. فکر کنم هنوز جا داره خیلی کارا رو نشون بدی، از ورکشاپات بهمون بگی، از اینکه چه جوری داری از AI تو کارات استفاده میکنی. همه اینا جا داره با هم راجعش بیشتر صحبت بکنیم. ولی معمولا همیشه جلسه اول یه شناختیه که هم من از تو میگیرم، هم تو هم میگیری، هم آدینس از تیپ حرفا میگیره و بعد جلسه‌های بعدیمون هم دوره میتونیم. ماشاءالله که جلسه اول به نظر من که خیلی دوست داشتم. تو جلسه‌های بعدی میتونی راجع به ریحون حرف بزنی، اشکال نداره. اونا آره تو اونم راجعش میشینیم صحبت میکنیم دیگه. ریحون هم اونم الان باید با ای آی یه مقداری بشین صحبتشو بکنیم. ولی خوشحالم که اتفاقا دست و بالم بازه که الان گیر اون نیستم که به این کارهای جدید فکر کنیم. آره نه من خیلی لذت بردم از همصحبتی باهات و اینکه خودم قطعا یکی از مخاطبای پروپاورس طبقه 16 از روزای اول بودم و خیلی خیلی اینسپایرم کرد. یعنی توی خیلی جاها خیلی تصمیمات خیلی مهم به شدت اینسپایرم کرد و این برای من خیلی جذابه که الان من خود من اینجا نشستم و دارم با تو حرف میزنم و امیدوارم حالا از صحبت ما کسای دیگه بتونن الهام بگیرن، اینسپیریشن بگیرن و منم I'm open to conversation. کسی اگه دوست داشت با من حرف بزنه حتما اینستاگرام من هست امیرحسین نوری یا ایمیل من hello@amirhusseinnuri.com. من خوشحال میشم با بچه‌ها حرف بزنم. حتما من توی زیر این دیسکریپشن ویدیو ها هم اینا رو هم می‌نویسم که جای کانتکتت باش کجا باشه. دمت گرم امیرحسین، بسی لذت بردیم. مخلص، خوشحال شدم.
خیلی شاد. مشتی هستی.